رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید روز قیامت انسان بنده قدم از قدم نمیتونه بلند کنه تا 4 سوال اساسی رو پاسخ بده. یکی از سوالات این است اموالت را از کجا آوردی؟ این یک شق این سوال است. شق دوم به کجا بردی؟ خیلی از مؤمنین تصور میکنن که درآمد من حلال، خلاص درآمد باید حلال باشه، ولی این نصفشه. نصف دیگرش اینه که کجا بردی. تو نمیتونی بگی مال خودم بود هر جوری خواستم مصرفش کردم، جان خودم بود هر طوری که خواستم ازش بهره کشیدم. نمیشه. به همین خاطر هست که قاعده کلی که رسول صلی الله علیه و سلم بیان فرموده لا ضرر ولا ضرار، یعنی ضرر به دیگری ممنوع، ضرر به خود هم ممنوع. حرام است که کسی به خودش ضرر بزنه.